در نرجاری و که او در جاری و بس پدری مادرش نالک نجاری و تراغ در بلغور که مکد دیگه یه نپامیدون عجل با خدا یعنی میخواش که کرناب دادی دروغا بیزوار میگفت که اما تو ما کم تیم آوستن ما تیزوار خد روی دل خواه عجل چیز که داره تر رنگ رخت و پریده فهمیدی اکثرا پشان استفراغ داره ایه او بالای از تور ببرم استفراغ کلا خوبه بخی دل درانم از چی من بر شده موت رستم که این تمامین مندیم شده پشاور اونجا رفته دی طرفی گردان مزید روز دی کتا پسنده بلوکتی اونجا از کار رفته دی چول او پسان نکتایی گفتی نیا اموتر خوب قدر از داپشتم دیگرش که بگیم که آمد دیگه تو که رفته فهمید چیز کار شده؟ چیز کار شده تایی؟ قدید خدا بر کی برده؟ قدید گم شده؟ والله تو قدید کس نبرده ما از خاطر امزو رفته دوم ما برده دوم ورک ما بلده امزو گفتم دیگه با کل چند دفعه شده و قرارم که بلده امزو استو دور قدید ببره اون مورد این که اتر چیزم نبودم امی نمالوم بچه کی را متروان گرفته بدم بابا رفته ده و خدمه فولدر که پلیدم نداشت خبر ندارم که اوردک نوردم مورا موتر خانه نورده چون موتر خدا بر کجا برده گم ده موتر کجا آورده نشته و پلیت نداشت دویش که رفته یه زبسو که مرتکه چیز گفت که اون متروان دیگه بود که یه زلب که رفته نمیتونه شما ده موتر نبارید که موتر شما ما مبروم خنیشیم یک کمیت سیاته و مرتکه پر ریش بودم و گفت که مبروم خنیش شما ما بلدیم دیگه ما گفتم مبرا بچیم دیگه اومده موتر تو خش فشار قدید مدید را که برد دی رفتی دیگه اما چقدر عذاب شدی یکی دان را بغلا موتر هم گرفتد من تبال خوب نشتم سری من آگو یک تا گیجم منجا موتر گبدوگ مخرم مرد که سیاه پریش و چون نام نداشت تو خدا خبر موتر کجا برد سودا کرد تو که ماری ما چه خبر نه که ما قنقیت ما رفتم و یا تای ما گفتم که تو لا بتر خدا مزایم مشیدان را بغلو خرج کبریت تو که بر مشه بچه ما و قدر چیزم نشد که و ایا چپ کنه که زوستانی به سرد را یا موتر چموش موتر بدیبو یکی کجا چه استاد را دم را ره بغلونی خواهی پاکستان بود بچیم دیگه بغلونی پشاور سونی کویتا مرافتی اتمونی از او دورای چم اردو دو کریم کرد چی میگفت؟ قدر بد دو کریم کرد از اون که مفهمیدم قدر بد دو کریم بود ماشک دو اردو دو کریم کردم خود چه اسقال دو کریم کرد جای ترک دو کریم ده ما برنده بلزو ترکای پیدا میتونی تایم گفت نی امی عجل با خدا خدای نیم اونمو بچکانی حضرگی خودگان موتمون گفت که وایش که دو دو کریم کرد قدر پت کت نپامیدم دیگه یوی تبارا حول بالله قوت الا بالله و انا مال ما بچیم که امروان که مگفت مفتیا قارم بچی کازی دورم دید دیگه قدر ایدار که مکات مگفت ایدار نرجاری و که او در جاری و بس پدری مادرش نالک نجاری و تراغ قدر بلغور که مکات دیگه یه نپامیدم چون خیلی اردو یاد گرفته با خدای نه ریم کم بگینگی بلد بود مکان رو دیگه اگه میشیشتم خوب یاد میگرفتم متای این آواز من گرفته موتر خبر ندارم که یک استفراغ نوم که کرنام من گرفته کچوگایم که قوقت لیل منا دیگه خبر ندارم واره لا کچو لمی قدید سلمت رسند خانه بچکن خیال نه ریتای قدید رسند منجی و امی سامم دی کرنا کسته یه دول دفعه که نمیگرفت گفت که دو ملگای شما قدر کرنام ده کرنار جدی بگیرید ما قدر قاریم که بالا ما گفتم که واته ماشینی امیر جدی نگرید گفتم میان مایی که جدی گرفته دیده روز خدا تاموت الخواد دمیله گفتم دمو دورای ما که امی کس جدی نگرفته بابا خدا اگر میت تیم اولی ترش دموره یعنی میخواش که کرناب دادی دروغا بیزوار میگفت که اما تو ما کم تیم آوستن ما تیزوار خد روی دل خواه
اون ما بخی کرونایا ما که طور نمی از خاطری که ما جدی نمیگی دقیقش نیه مطمئن ولی ترش در مورا اون ما که مکشه بخی از خاطری که ورختام شواتای چون ما اترار الاک دیگه توی دقیقا از من فهمیدی فقط میگی موضوع بلده زاتون قدید ببرم ما چندی زمان دردیم قد با کلیم دوزی دیگه گسپورا تو ور دوزی حساب نمو با کل تو دوزی حساب نمشه تای مختو ما که ندره مختیم سال خو ما مال ندره دیگه از دو دورم ده و مردم باید همون چیز کنه دیگه ره دوزی ما دکو رافتی فهمیدی با که اچوال تو قد با کلیم نکنه دکو رافتی کی کستن جلال الدین چپون از مو کسته ور مال آورده دکو وی بچه آره تو میکو و کسته چی میم خیلی از دور خطان روز این میتونم که دیگه چرا ای دور این میتونم ما گفتم تو که با خدا گذر نسبت ماشین متر ما چرخم دوزینو با کل خورا گفتم ما با کل همیشه چطور از منده نیا گفتم مور بیگر دیگه ام گسپون زرد کالال کدی ره گفتم میش بود خچالو خاک درویش میکنه تو همون نمی‌فهمی که می نره ماده یا میشه گسپویا نه گسپویا ما چیم با کلیم گفت که می از منده گفت بیگر دیگه ما والله از تو ببر مو کو چی میش نمیگی نه کمشتم مردم همون گسپور که خوش کت که نر گسپویا همون تو بلد نمیره و زمان چلو زمان دیگه فهمید چی بود دیگه فهمید ورختایی دیگه ما یه دمیغه چی می نبود دیگه فقط تو یک دفعه بالگی دور دیگه سنایسان چپو هم متصل میکرد متر دیگه من چی منظور که من ایدلجیک دم دیگه فهمیده آوردم میدور خدا رحم کنه اوش نگداتای که منجه این مردم دیده و تو دوزی میگه دوزی حساب نه الموتو قدر چی شد دیگه دگور و اما دیلم زوا خوش ندیم استو اره ما اینجی به قدید بشی دیگه که با خوش نه دگور تای به قدید نمومنی اخیر خدا مهربان اول خدا گرمیش مال سایل لمشه او تو کو خدا روزی رسان خدا که دانی پاره دیده روزیش رم میدیه کشنا نمومنی والا استر بگرم و چون ما مقطع وصلت رام رو تا بگر دوزی کنم دوزی نیه و تای نامش بد نکن دوزی نگی تو چی که او تک میکرد ده دوزی مگی چیز خیلی بگم نگه اورا قدیتی بگی وقت زور درام که ما روز قدیتی بیرون و چیز دوزی گفتن نمشه دیگه خیره چند روز دیگه اون پسر اول خدا ماری اردیم دوری کوتا ماری این دفعه از رای ناور ماری قدر آزاب نه این دفعه مثلا ما قدیتی رو پخته کنم نه این دفعه قدیت نمو بیاتای من بخی پیشمو کردم تو امی و جای از قدید کسته چیز میوردی قروت میوردی که اونجا درخت قروت قدر و خدا میگه بچیم قروت درخت داره قروت درخت داره؟ ره مو یک دوزات چم داد میگفت که امی آجایش ما قروت را از بود بدر منید اون ما نتایی لیمنی سام گفت که بچیمی درخت را باقت لیمی چنید ادنام پامی داشت که ما گفتم خوانم فهمت دوره زبان نشد دیگه چون این دفعه که او چندی سودا همشه قرود ببری قرود را سودایش خواه کتای ما میگیم اون بدرزو نتره خوش نظمو قوم آخر درو قدر را اونجی و اچول اونجا که خانه زیاده قوم زیاده نفشه ما بدرز ما متمفت ببری از این قرود جمع نیم مبری اونجا تجارت نی سودا نی یعنی رقم ما میگیم اگه مبری بری دگور از اون دوره گو خیلی دیگه میری که من فاون جای چیز لیلامی قدر آورد منی کلایم تو خوب گرمه کیست دور پدره این دی لیلامی دو سه گارد را آوردم کرایش هم منتبا کرد ما گفتم اوایی شاید ارزانتر بافته او لابتر چی شد در تیاره رایی گدم گارچن ما در حساب دلار حساب کرد دیگه خبر ندارم که $370 گارچی شد که چند شد دیگه نمورا بلو دقیق از نیتا کرد ام دوشهش بخیر در موتر آوردم دیگه این $300 رو مصرف دیگه چون فولدر را گم کدی گم نشد تای مایرا اره مایرا قدیتی را بردی اونجا گم کدی دیگه تو بدر دی چیز خیلی مخری تو بلا اولیت کننگه یال ما ناچال شدم با یه ما که میگم یک $200 بده که ما اینترنت فعال کنم خب میگه که و خود خار که زوستانی هم میتو بدرزود اونجی وارد چیز کار میکردم که ما اولادی مشان ما چیز غلطه میشم تو هم نوسته مشی پس چه تو ده اینجی ورای مخری خورده نیخرد یا پرا مخری بالایت بود منگه
ما فقط بلده خورده ایم دیگه مخصو ها خب که والله. یاره چون تو که با مخ دایم مخصو دقم میمنی خب هستم دقم تستم اتای خیر این دفعه اول خدا را یک جای ماریونو که موتر خبر ندارم که میره که مثل نو را آره موتر میره موتر را بود نه خوب آدم معلوم شد چهرهش خوب مثل نورانی بود ما گفتم بنده خدا مسلمان آدم معلوم شد دیگه شاید اول خدا بیرکته تو که قدر به اعتباری هم نشده واتای